گرفت خواهم زلفین عنبرین تو را، به بوسه نقش کنم برگ یاسمین تو را. هر آن زمین که تو یک ره بر او قدم بنهی، هزار بوسه زنم خاک آن زمین تو را. مرا بیسود و فرو ریخت هرچی دندان بود، نبود دندان لابر چراغ تابان بود. سپید و سیمرده بود و دور و مرجان بود، ستاره سحری بود و قطره باران بود. یکی نماند کنون زان همه بیسود و بریخت، چی نحس بود همانا که نحس کیوان بود. نه نحس کیوان بود و نه روزگاری دراز، چی بود منت بگویم قضای یزدان بود. چون تیغ به دست آری مردم نتوان کشت، نزدیک خداوند بدی نیست فراموش. این تیغ نه از بهر ستمگاران کردند، انگور نه از بهر نبیذ است بچرخشت. گر بر سری نفس خود امیری مردی، بر کور و کرم نقطه نگیری مردی. مردی نبود فتاده را پای زدن، گر دست فتاده بگیری مردی. وقتی که بزم دل به جوش می شود، زیبایی هر گه مغزوش می شود. دریای نیک و خوش چون خوش می شود، بر قدر شاعران آنگه می رسند. بهار خورم با رنگ و بوی تی، با 100,000 نزهت و آرایشی عجیب. شاید که مرد پیر بدینگه شود جوان، گیتی بدیل یا شباب از پی مشی. چرخ بزرگوار یکی لشکر بکرد، لشکرش ابر تیره بود بادی سبا نخیب. نفاد برخی روشن و تندرش تبزن، دیدم 1000 خیل و ندیدم چنین مهیب. آن ابر بین که گیرید چون مردی سوگوار، وان رعد بین که نالد چون عاشق تهی. خورشید رازی ابر دمد روی گاه گاه، چنان حصاریه که گذر دارد از رقیب. یک چند روزگار جهان دردمند بود، ویح شد که یافت بوی سومن را دوا طبیب. بارانی مشک بود ببارید نو به نو، و از برف برکشید یک قله حسیب. بخندد لاله بر صحرا، بسانی چهره لیلا. بگیرد ابر بر گردون، بسانی دیده مجنون. زی آبی جوی هر ساعت همه بوی گلاب آید. در او شستند پنداری نگاری من رخی گلگون. تا جهان بود از سری آدم فراز، کس نبود از راه دانش به نیاز. مردمانی بخیرد اندر زمان، راه دانش را به هر گونه زبان. گیر کردند و گرامی داشتند، تا بسر اندر همه بین داشتند. دانش اندر دل چراغی روشن است، و سمابد بر تنی تو جوشن است. و سمابد بر تنی تو جوشن است.